رمضان أهلا بك رمضان نرقى بك رمضان عدت لنا 40 حدیث نبوی در فضیلت رمضان. به نام خداوند بخشنده و مهربان. از انس ابن مالک خداوند از او راضی باد روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم روز در رمضان به نزد ما برآمد و گفت: به من این شب یعنی قدر در رمضان نشان داده شد، ولی دو مرد جدال کردند و آن از یادم برآمد. پس آن شب را در 29م، 27م و 25م این ماه جستجو نمایید. پیامبر صلی الله علیه و سلم شب قدر را به طور مشخص می دانست، ولی با حکمت الهی آن را به امتش مشخص نکرد تا در شبهای طاق دهه آخر ماه رمضان تلاش به طاعت و عبادت نمایند. گذشته از این حدیث مذکور اشاره به آن می نماید که جدال و کشمکشی نمودن دو نفر سبب فراموشی شده می تواند. شب قدر در دهه آخر رمضان و در شبهای طاق آن می باشد. پس این شبها را با طاعت و عبادت، با نمازهای تهجد، با خواندن قرآن و ذکر و دعا گذرانیم.